درود عزیزان دل دکتر شوبیر، زنان و مردان دلیر سرزمینم. درخواست‌های زیادی برای این ویدیو وجود داره. میزان جستجوها و سردرگمی‌ها انقدر زیاده که تصمیم گرفتم از دید پزشکی به بزرگ کردن آلت تناسلی بپردازم. خیلی ها دنبالش هستن ولی نمیدونن چگونه باید این کار رو انجام بدن. خیلی ها هم میترسن از ابزارها و روش‌های موجود برای افزایش طول آلت تناسلیشون استفاده کنن. دستگاه‌هایی که تبلیغاتشون رو هر روز می‌بینیم و در بازار موجودن. آیا اینها واقعاً سایز آلت تناسلی رو افزایش میدن؟ آیا استفاده ازشون عوارض جانبی داره؟ خیلی ها میپرسن قرص چطور؟ قرص چی بخوریم آلت تناسلیمون بلندتر بشه؟ یا جراحی چی؟ جراحی برای افزایش سایز وجود داره یا نه؟ در این ویدیو به همه این سوالات پاسخ خواهم داد و در مورد اینکه چگونه آلت تناسلی بزرگتر و بلندتر داشته باشید صحبت خواهم کرد. اگر عضو کانال دکتر شوبیر نیستید سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم روی اول قرار بدید تا ویدیو بذارم بهتون خبر بده. مثل اینکه اگر کامنت انگلیسی بذارید یوتیوب سابسکرایب شما رو حذف نمیکنه. و اینکه به من انرژی زیادی میدید اگر ویدیو رو تا انتها نگاه کنید و لایکش کنید. اول از همه باید بدونیم که طول یک آلت تناسلی طبیعی چقدره. به طور میانگین سایز نرمال یک آلت تناسلی در حالت نعوس تقریباً 13 سانتی متره. بنابراین اگر آلت تناسلی شما در حالت نعوس 13 سانتی متر یا بیشتره، اندازه اون کاملا طبیعیه. ولی اگر از 8 سانتی متر کمتر باشه در دسته کوچک و غیر طبیعی جای میگیره که اصطلاحاً بهش مایکرو پینس میگیم. خب حالا اگر میخواید آلت تناسلی شما بلندتر باشه چه کاری میتونید انجام بدید؟ بیایید با قرص شروع کنیم. اولین چیزی که به ذهن هر کسی میاد چیه؟ چه قرصی بخوریم تا آلت تناسلیمون بزرگتر بشه. انگار که صنعت داروسازی برای هر چیزی یک جادویی داشته باشه و اون رو به عنوان قرص ارائهش کنه به ما. درسته قرص‌های تقویت کننده، سفت کننده و یا افزایش دهنده توان جنسی داریم که عوارض جانبی هم دارن. اما تا به امروز از نظر علمی ثابت نشده که هیچ قرصی و یا مکملی میتونه طول آلت تناسلی شما رو افزایش بده. پس این مورد رو هر جا دیدید بدونید که دروغی بیش نیست. حالا مؤثرترین راه برای بلندتر کردن آلت تناسلی شما چیه؟ مؤثرترین راه برای بلندتر کردن آلت تناسلی جراحیه. اگر نگاهی به آناتومی این ناحیه بندازیم شما در سطح بالای آلت تناسلی یک ربات دارید که در این جراحی بریده میشه و همین باعث میشه که آلت تناسلی شما بلندتر به نظر برسه. اگر فکر میکنید که خب به همین راحتی، کاملا در اشتباهید، چون بعد از این جراحی باید از التیام مجدد این ربات جلوگیری کنید. چطوری؟ با وصل کردن وزنه‌ای به انتهای آلت تناسلیتون برای چندین ساعت در روز. حتی فکر کردن بهش یه جورایی دردناکه. اما اگر این روش باب میل شماست حتما به یک یورولوژیست خبره مراجعه کنید تا از عوارض احتمالی و خطرات مرتبط با این عمل به خوبی آگاه بشید. مورد بعدی تبلیغات زیادی براش میشه و وسیله‌های زیاد و متنوعی با این عنوان هر ساله به بازار میان. افزایش سایز با کشش آلت تناسلی. آیا اگر به اندازه کافی آلت تناسلی خودتون رو بکشید طولش بیشتر خواهد شد؟ طبق تحقیقاتی که من انجام دادم با این روش شما حد اکثر میتونید 3 سانتی متر به طول آلت تناسلیتون اضافه کنید. خب این خوبه، اما مشکل این روش چیه؟ مشکل اینجاست که باید از این دستگاه‌های کششی روزانه چندین ساعت استفاده کنید. این یعنی هر روز برای چند ساعت باید یک وسیله کششی روی آلت تناسلیتون باشه و چندین ماه هم ادامه بدید تا سرانجام 1.5 سانتی متر تا 3 سانتی متر افزایش سایز داشته باشید. خیلی ها انجامش میدن ولی طبیعتاً برای خیلی ها ناممکنه. پس راه حل بعدی چیه؟ دستگاه وکیوم یا پمپ آلت تناسلی. این پمپ ها میان و خون رو میکشن با آلت تناسلی و متورمش میکنن. پس هدف اصلی این روش بیشتر درمان اختلال نعوزه تا افزایش طول آلت تناسلی. این پمپ ها فقط موقتی آلت تناسلی شما رو بزرگتر نشون میدن و استفاده طولانی مدت ازشون به بافت الاستیک آلت تناسلی شما آسیب میزنه و رفته رفته منجر به نعوز کمتر میشه. روش بعدی کشش آلت تناسلی جلکینگه،
یک حرکت که با انجامش پارگی‌های میکروسکوپی در بافت پوستی ایجاد میکنه تا ظاهراً طول آلت تناسلی شما بیشتر بشه. در این روش حلقه ای از انگشت شست و اشارتون درست میکنید، در پایه آلت تناسلیتون قرار میدید و به طور تدریجی کش خواهید داد. در حال حاضر هیچ تحقیقی وجود نداره که بیاد نتیجه این روش رو ثابت کنه، ولی خیلی ها این کار رو چندین بار در روز انجام میدن و یک درمان شناخته شده به حساب میاد. حالا چه روشی تحقیقات براش انجام شده و اثبات شده است؟ این روشی که الان میخوام بهتون بگم نه نیازی به عمل جراحی داره و نه کشیدن آلت تناسلی برای ماه‌های متوالی. چون این یک روش تزریقیه، تزریق PRP که سرشار از فاکتورهای رشد و جوانسازی طبیعی هم ایجاد میکنه. مطالعه‌ای روی 58 نفر داوطلب نشون داد با تزریق PRP احتمالاً 3 سانتیمتر افزایش سایز وجود خواهد داشت. اما متاسفانه به غیر از این مطالعه هیچ چیز دیگه‌ای پیدا نکردم که بخوام در اختیارتون بذارم. بعد از PRP تزریق فیلر هیالورونیک اسید مثل رستریلین و جوویدرم هم داریم که قطعاً کار میکنه. اثرش بین 6 ماه تا 2 سال باقی خواهد موند که عالیه. اما این روش بیشتر از این که طول آلت تناسلی شما رو بلندتر کنه، قطرش رو بزرگتر خواهد کرد. پس اگر روش‌های تزریقی مد نظر شما هستن، پیش هر کسی این کار رو انجام ندید. حتما باید یک پزشک قهار و با تجربه براتون تزریق رو انجام بده. چون اگر به طور تصادفی به رگ آلت تناسلی شما تزریق انجام بدن، حتی ممکنه باعث مرگ و افتادن آلت تناسلی شما بشه. و آخرین چیزی که توقعش رو دارید اینه که برای افزایش سایز آلت برید ولی بدون آلت برگردید. خب اینها روش‌های تهاجمی بودن. حالا میخوام 2 روش ساده تر رو بهتون معرفی کنم که با انجامشون واقعاً آلت تناسلی شما بزرگتر و بلندتر به نظر خواهد رسید. شماره 1. شیف کنید. هر چقدر که مو در اون ناحیه بیشتر باشه، سایز آلت تناسلی شما کوچکتر به نظر خواهد رسید. مخصوصاً نژاد ایرانی که پرموه. با شیف کردن حتما آلت تناسلی شما بلندتر جلوه خواهد کرد. شماره 2. شکمتون رو کوچک کنید. حتما شنیدید که میگن افراد چاق آلت تناسلی کوچکتری دارن. این به علت میزان چربی انباشته شده در ناحیه شکم و زیر شکمه. اینها باعث پنهان شدن بخش قابل توجهی از آلت تناسلی شما میشن. نه تنها این که داشتن رانهای چاق همین وضعیت رو بدتر میکنه. بالا چربی، سمت راست چربی، سمت چپ چربی، خب مشخصه که آلت تناسلی بیچاره در این بین گم خواهد شد. پس اگر مشکل چاقی دارید با کاهش وزن 100% آلت تناسلی بلندتری خواهید داشت. 3 ماه هم بیشتر طول نمیکشه. بدون ورزش سخت، بدون احساس گرسنگی شما میتونید تمام چربی‌های شکم، پهلو، ران و باسنتون رو از بین ببرید. چطوری؟ با سبک غذایی کتوژنیک و روزه متناوب. چطوری میتونید در مورد اینها بیشتر بدونید؟ همین الان برید این 2 ویدیو رو نگاه کنید. از همین امروز شروع کنید. یادتون نره این ویدیو رو برای دوستان و عزیزانتون شیر کنید. دوستتون دارم. مراقب همدیگه باشید. اونجا میبینمتون.